این ویدیو داغ‌ترین و فوری‌ترین اخبار کریپتو در 24 ساعت. از حرکت خطرناک بیت کوین تا جهش عجیب اتریوم و پروژه های نفت. پس اگه تو کریپتو هستی، این چند دقیقه میتونه آیندت رو عوض کنه. بزن بریم سراغ خبرهای امروز بیت کوین دوباره یکی از مهمترین مقاومت‌های خودش رو لمس کرد و نزدیک $105,000 معامله شد. ولی نکته مهم اینه حجم معاملات به شدت رفته بالا و این نشونه یک حرکت بزرگه. از اون طرف اتریوم هم با یک رشد ناگهانی نزدیک 3% بالا رفت و الان معامله گران روی مقاومت $3,800 زوم کردن. تو دنیای نفت هم اتفاقات جدید داریم. چند تا کالکشن بزرگ دوباره پامپ شدن و خریدها بالا رفته. این یعنی بازار نفت هنوز نمرده و سرمایه گذارها برگشتن. و در نهایت شبکه‌های لایه دوم مثل آربیتروم و اپتیمیسم حجم تراکنششون ترکیده این موضوع میتونه یک چرخه صعودی برای توکن‌های لایه دوم ایجاد کنه. جمع‌بندی امروز به بازی. کریپتو دوباره داره آماده یک حرکت بزرگ میشه. بیت کوین زیر نظره اتریوم قوی تر شده و نفت‌ها بازم برگشتن. اگه میخوای هر روز اولین نفری باشی که این اخبار رو میبینه، حتما کانال رو سابسکرایب کن و ویدیو رو لایک کن.